Koyduk. باری های خانه اشایر بوم بیکو برگشتیم اینو میگم خوشی من نیدیش بالا برای که اونو بگیرم چه ایشونی خوره؟ گل تو لگا پمپش گور درست بکنه بیا هر چند ساعتی هم کار کرده از کار کردش خرج کردش کم بکنه بقیهش واریز بکنه ولی ای آقایو محلی به ایمان نناده یعنی یه رئیسی مانه در واقع اصلا دوست ما آیه پناهی یه حرفای زیدک که واقعا خودم نگران کننده بود بیسه خب ما صلاح یواشه ها شدم ولی الان دیسته پاشه میمای دیال نخ دست در نکنم خانم جان دست در نکنم همین کیفی رو هم دست کن این هم 3 تا است 4 تا بس 6 تا میتونم سرزباله داره خب چه خیلی سوارو علی بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین
بله یه هم تفریحگاه گوگلک بله یه روز عالی در کنار دوستان خوب ای کارم خدا بکشم ما الان 2 میلیون نمارم باب اصلا راستش کرده؟ خب چشم کنم رو اصل روغن بریزیم سرش بذاری واسه خواهم بیام با مطوری؟ نه داغ بسر به تو خوری که داغ به نخواهی به چه خبر؟ خوبی عزیزو؟ چاکرتم ممنون تو منم یکی